میفرماند هر کی یه فرصتی براش به دست بیاد، از اون فرصت کمه‌ای که خدا بهش داده استفاده نکنه، صبر کنه تا یه فرصت بهتری براش به دست بیاد، زمان همون فرصت کمه رو ازش سلب میکنه. فرصت بهت دادن، بعد گذاشتی، حالا مثلا کی مثلا بعداً همینم ازت میگیره. یک لحظه فرصت برات پیش اومد برای یه کار خیری، برای یه کار خوبی، مثلا شما عقب ننداز، نه بذار یه وقت بهتر. این یکی از مکائد پست ابلیس رجیم ملعونه که تا یه فرصتی میاد برای یه کار خوب، توبه، انابه، عبادتی، سرکشی به فامیلی، هر کار خوبی، میگه نه بذار برای یه وقت بهتر. نمیگه نه این کار خوبو نکن برو جهنم، نمیگه اینو، میگه نه بذار یه وقت بهتر. یه جوری بهت میگه قبول میکنی حرفشو. یه فرصت گناه و بدبختی پیش میاد، نمیگه حالا بذار یه فرصت بهتر، میگه همین الان تا تنور داغه بچسبون، بعد همچی که نوبت کار خوب میشه بذار یه وقت بهتر. عجب تو نامردی هستی ابلیس.